شما به ما یک زندگی معمولی بدهکارید. نه، در واقع شما یک آینده را از ما دزدیدید. 45 سال پیش کشور ایراد داشت، اما در مسیر توسعه بود. شما ناگهان ترمزدستی تاریخ را کشیدید. چرا؟ چون فکر می‌کردید اگر دین بر مسند قدرت بنشیند، اینجا مدینه فاضله می‌شود. شما فقط یک حکومت را عوض نکردید. شما مفهوم تخصص را با تعهد دینی عوض کردید و نتیجه شد کشوری ثروتمند که فرزندانش ناامیدند. سوال من ساده است. چرا فکر کردید دین که جایش در قلب و معبد است میتواند اقتصاد و سیاست را اداره کند؟ ما ترمز را نکشیدیم. ما سوار موجی شدیم که سالها بود داشت شکل می گرفت. آن زمان روشنفکران ما بازگشت به خویشتن را فریاد می زدند و غرض زدگی را بیماری می دانستند. ما فکر می کردیم مشکل استبداد شاه دوری از معنویت است و اگر دینداران حاکم شوند فساد ریشه‌کن می شود. ما ساده‌لوح نبودیم. ما آرمانگرا بودیم. ولی قبول دارم که اشتباه مهلکی کردیم. ما فراموش کردیم که قدرت مقدس‌ترین قدیس‌ها را هم به هیولا تبدیل می‌کند. آرمانگرایی شما تنابه‌دار ما شد. مشکل دقیقاً همینجاست که شما هنوز هم فرق دینداری با حکومت دینی را نمی‌فهمید. ببین، ما با باور مردم جنگ نداریم. مادر بزرگ من نماز می‌خواند و من به او احترام می‌گذارم. دعوای ما سر سکولاریسم است. سکولاریسم یعنی دولت باید مثل یک داور بی‌طرف باشد، نه یک مبلغ مذهبی. وقتی دین تبدیل به قانون حکومتی شد، دیگر ایمانی باقی نمی‌ماند، فقط ریاکاری رشد می‌کند. شما دین را وارد مجلس و دادگاه کردید و با این کار هم سیاست را آلوده کردید و هم دین را نابود کردید. یادتان رفت که در دنیای مدرن حکمرانی یک علم است، نه یک رسالت الهی. ما الان داریم تاوان آن آزمایشگاه شکست خورده شما را پس می‌دهیم. شاید حق با تو باشد که آزمایش شکست خورد. اما بگذار یک حقیقت تاریخی را بگویم. احمد کسروی دهه‌ها قبل گفته بود که این جامعه یک حکومت دینی به خودش بدهکار است. یعنی جامعه سنتی ایران تا زمانی که حکومت دینی را با تمام وجود تجربه نمی کرد، دست از سرش بر نمی داشت. اگر انقلاب 57 نمی شد، امروز مردم ایران مثل مردم بسیاری از کشورهای همسایه هنوز در توهم این بودند که دین حلال تمام مشکلات است. ما باید این مسیر را طی می کردیم. ما حکم آن بدنی را داشتیم که باید ویروس واردش می شد تا تب کند، بسوزد، اما برای همیشه ایمن شود. نگاه کن، در کشورهایی که دولت به زور سکولار بود، مردم مذهبی تر شدند. اما در ایران حکومت دینی باعث شد جامعه سکولارترین دوران تاریخش را تجربه کند. این بدهی تاریخی باید پرداخت می شد. چه توجیه شیکی. یعنی ما موش آزمایشگاهی تاریخ بودیم. هزاران کشته، هزاران اعدامی و میلیون‌ها مهاجر، همه فقط برای اینکه ثابت شود حکومت دینی کار نمی کند. این گرانترین کلاس درس تاریخ بود. شما بدهیتان را با خون ما پرداخت کردید. اگر آن روشنفکران شما به جای غرب زدگی کمی خردگرایی و لیبرالیسم یاد می‌دادند، مردم می‌فهمیدند که راه عدالت از صندوق رأی می‌گذرد، نه از کتاب‌های مقدس. توهم خودتان را به اسم جبر تاریخی به ما نفروشید. شاید خیلی گران بود. من منکر خونها نیستم. من شریک جرمم. اما واقعیت این است که امروز تو و نسل تو دیگر آن اشتباه را تکرار نمی کنید. امروز اگر کسی بگوید حکومت دینی راه نجات است، شما به او می خندید. در حالی که پدران ما برای این جمله جان می دادند. این آگاهی خونین تنها میراثی است که ما برای شما گذاشتیم. ما کاری کردیم که شما ذات استبداد دینی را بشناسید تا دیگر هرگز در آن چاه نیفتید. این پایان عصر ایدئولوژی در ایران است. چرا راه دور برویم؟ به همین همسایه‌های ما نگاه کنید. ترکیه یا حتی امارات. آنها هم مسلمانند. صدای اذان هم در خیابان‌هایشان می‌آید. اما دولتشان سکولار است. مردمشان هم دین دارند، هم دیسکو، هم اقتصاد، هم احترام جهانی. چرا ما باید مسیر برعکس را می‌رفتیم؟
چرا ما باید شبیه طالبان می شدیم تا بفهمیم که نمی شود با زور مردم را به بهشت برد؟ شما می توانستید مدلی را بسازید که دین محترم بماند اما در سیاست دخالت نکند. دقیقاً مثل کاری که کشورهای پیشرفته کردند. ظاهر را نبین. ترکیه را مثال زدی. آتاتورک سعی کرد به زور سرنیزه جامعه را سکولار کند. نتیجهش چه شد؟ دین رفت زیر پوست شهر مخفی شد و سالها بعد با قدرتی وحشتناک در قالب حزب اردوغان برگشت. امروز نصف مردم ترکیه آرزوی بازگشت امپراتوری عثمانی و قوانین اسلامی را دارند. اما در ایران ماجرا برعکس شد. ما حکومت دینی تشکیل دادیم و ناخواسته باعث شدیم مردم از آن عبور کنند. این یک پارادوکس عجیب تاریخی است. این پارادوکس شما روح ما را بیمار کرد. شما ما را مجبور به زندگی دوگانه کردید. ما در خانه یک نفر بودیم، در خیابان یک نفر دیگر. ما یاد گرفتیم دروغ بگوییم تا زنده بمانیم. این بزرگترین خیانت یک حکومت دینی است. تولید انبوه، نفاق. در یک دولت سکولار، دین یک انتخاب عاشقانه است، نه یک اجبار اداری. وقتی در استانبول راه می روی، صدای اذان زیباست، چون نماد فرهنگ است. اما اینجا، صدای اذان برای خیلی‌ها یادآور گشت ارشاد و دادگاه است. شما دین را از جایگاه معنویش پایین کشیدید و تبدیل به باتوم کردید. ما حسرت یک زندگی نرمال را داریم که در آن دیندار و بیدین بدون ترس کنار هم زندگی کنند، نه اینکه یکی بر دیگری حکومت کند. حرف تلخ است، اما دقیق. ولی بگذار از زاویه دیگری نگاه کنیم. در تمام خاورمیانه، از مصر و اردن تا پاکستان، جوانان وقتی از فساد و فقر خسته می‌شوند، تنها پناهگاهشان شعار اسلام راه حل است می‌شود. آنها فکر می‌کنند اگر دین بیاید، عدالت می‌آید. اما در ایران چطور؟ در ایران دین خودش حاکم است. پس دیگر نمی‌تواند نقش اپوزیسیون مقدس را بازی کند. ما ناخواسته بزرگترین خدمت را به سکولاریسم کردیم. ما تقدس سیاسی دین را شکستیم. امروز ایران تنها کشور خاورمیانه است که خطر بازگشت بنیادگرایی مذهبی در آن صفر است. ما کاری کردیم که هیچ رهبر سکولاری نمی‌توانست در 100 سال انجام دهد. ما جامعه را در عمل و از درون سکولار کردیم. پس باید از شما تشکر کنیم که دین را خراب کردید تا ما سکولار شویم. این منطق مسخره است. شما برای اینکه این درس را به ما بدهید، کشور را ویران کردید. پاسپورت ما را بی‌ارزش کردید و ما را در دنیا منزوی کردید. این ایمنی که از آن حرف میزنید به قیمت نابودی جوانی ما تمام شد. ما ترجیح میدادیم مثل مردم مالزی یا ترکیه دغدغه‌های معمولی داشته باشیم تا اینکه تبدیل به فیلسوف‌های خسته‌ای شویم که از وسط خرابه‌ها به دنیا نگاه می‌کنند. خرابه‌ها ساخته می‌شوند. اقتصاد درست می‌شود. اما ذهنی که گرفتار تعصب باشد به این سادگی درمان نمی‌شود. شما الان از خرابه‌ها شاکی هستید. ولی صاحب ذهنی هستید که دیگر فریب هیچ بت مقدسی را نمی‌خورد. این دارایی کمی نیست. شما وقتی دوباره ایران را بسازید، آن را روی پایه‌هایی می‌سازید که هیچ زلزله ایدئولوژیکی نمی‌تواند خرابش کند. ما هزینه دادیم، شما هم هزینه دادید. اما نسل بعد از شما روی امن‌ترین خاک خاورمیانه قدم خواهد زد. در ابتدای بحث اعتراف کردید که اشتباه کردید. گفتید حکومت دینی یک آزمایش شکست خورده بود و ما داریم تاوانش را می‌دهیم. خب، اگر فهمیدید اشتباه کردید، پس الان کجایید؟ وقتی ما در خیابان با دست خالی جلوی گلوله می ایستیم، وقتی هزاران نفر از ما پرپر شدند، شما کجا پنهان شدید؟ چرا صدای نسل شما فقط در خاطرات و پشیمانی‌های دور همی شنیده می شود، ولی در میدان عمل غایبید؟ سکوت امروز شما از اشتباه سال 57 دردناکتر است. ما پنهان نشدیم، ما شکستیم. ما نسلی هستیم که یک بار با تمام وجودش انقلاب کرد و نتیجه شد ویرانی آرزوهایش. این ترومای تاریخی ما را فلج کرده. پاهای ما می‌لرزد چون می‌ترسیم دوباره حرکت کنیم و دوباره اشتباه کنیم. ما از درون فرسوده شده ایم. خستگی و ناامیدی 40 ساله توان جنگیدن را از ما گرفته. ما تماشاچیان شرمگینی هستیم که فقط بلدیم نگران فرزندانمان باشیم، ولی جرأت نداریم
خودمان سپر بلا شویم. اینها بهانه است. ترومای واقعی آن گلوله است که به چشم بچه‌های اکباتان و سنندج می‌خورد. شما می‌گویید می‌ترسید اشتباه کنید؟ اشتباه بزرگترین است که بایستید و ببینید هیولایی که خودتان خلق کردید بچه‌هایتان را می‌بلعد. شما خالق این سیستم هستید. مسئولیت اخلاقی اسقاط آن هم با شماست. نمی شود خانه را آتش بزنید و بعد بگویید من پیرم، خودتان خاموشش کنید. سکوت شما الان علامت رضایت نیست. علامت همدستی است. تند نرو فرزندم. تفاوت ما فقط در سن نیست، در جنس باور است. ما نسل 57 نسل مرگ بر بودیم. آرمان ما با نفی و انهدام گره خورده بود. ما عاشق شهادت بودیم. اما شما نسل زندگی هستید. شما برای زن زندگی آزادی می جنگید. پارادوکس ماجرا اینجاست. کسی که عاشق زندگی است خیلی شجاعانه تر می جنگد تا کسی که عاشق مرگ است. ما می ترسیم اگر به خیابان بیاییم باز هم شعارهایمان بوی کهنگی و ایدئولوژی بدهد و زلالی جنبش شما را کدر کند. ما می ترسیم انقلاب مدرن شما را با کینه‌های قدیمی خودمان آلوده کنیم. سکوت ما از سر بی‌تفاوتی نیست، از سر بی‌اعتمادی به خودمان است. ما می دانیم که این صحنه بازیگرانی تازه می خواهد که پروندهشان سفید باشد. باز هم فلسفه بافی برای فرار از مسئولیت. ما نیازی نداریم شما رهبر باشید. ما نیاز داریم شما پشتوانه باشید. وقتی پدر سکوت می کند، زندانبان پسر را راحت تر شکنجه می کند. ما نمی خواهیم شما شعار ما را بدهید. ما می خواهیم شما فقط باشید. حضور شما یعنی ریزش بدنه سنتی حکومت. آنها روی انفعال شما حساب باز کردند. اگر شما که روزی انقلاب کردید، امروز علیه آن بایستید، مشروعیت این حکومت دینی در 1 ساعت فرو می ریزد. ترس شما از دزدیده شدن انقلاب نیست. ترس شما از روبرو شدن با خودتان در آینه است. شاید حق با تو باشد. شاید ما داریم پشت خردگرایی پنهان می شویم تا ترسو بودنمان دیده نشود. سخت است اعتراف کنم. اما حقیقت این است که ما به شجاعت شما غبطه می خوریم و همزمان از جسارتتان وحشت داریم. شما از چیزی نمی ترسید چون چیزی برای از دست دادن ندارید. اما ما هنوز دلبسته اندک امنیت شکننده بازنشستگیمان هستیم. اما بدان قلب ما با شماست، حتی اگر پاهایمان یاری نکند. تاریخ خواهد نوشت که پدران کمان را زمین گذاشتند تا فرزندان تیر آخر را رها کنند. بحث ما تمام است. ما فهمیدیم چرا اشتباه کردید و چرا سکوت کردید. اما حالا وقت نگاه کردن به جلوست. ما دیگر دنبال ناجی خارج از خودمان نیستیم. برای نسل ما دعوا سر اسم حکومت نیست. چه پادشاهی باشد، چه جمهوری. ما دیگر رعیت نیستیم. ما شهروندیم. ما فهمیدیم که ناجی در آینه است. ما می‌خواهیم کشوری بسازیم که در آن هیچ کس مقدس و غیر پاسخگو نباشد. ما دنبال حاکمیت قانون هستیم، نه پرستش اشخاص. و این دقیقاً همان چیزی است که نسل ما هرگز نفهمید. ما بلوغ ایستادن روی پای خودمان را نداشتیم. اما شما یتیمان تاریخ نیستید. شما اولین نسل بالغ ایرانید. شما دارید سنت چند هزار ساله شبانی و رمگی را می شکنید. من با دیدن شما با تمام دردی که دارم احساس سبکی می کنم. انگار بار سنگین یک تاریخ استبداد زده دارد از روی دوش ما برداشته می شود. ما داریم از خاکستری که شما ساختید ققنوس بیرون می کشیم. آینده‌ای که ما می سازیم اولین کشور پسا اسلامگرا در خاورمیانه است. جایی که دین به خانه ها برمی گردد و عقلانیت به خیابان ها. ما دیگر نمیگذاریم هیچ ایدئولوژی زندگی ما را گروگان بگیرد. زندگی معمولی، این بزرگترین آرمان ماست. ما روی خون دوستانمان قسم خورده ایم که ایرانی بسازیم که در آن هیچ مادری برای عقیده فرزندش گریه نکند. ما این چرخه باطل انتقام و استبداد را همینجا با همین نسل قطع می‌کنیم. پس مأموریت نسل ما با تمام فاجعه بار بودنش تمام شد. ما بت حکومت دینی را ساختیم
تا شما بتوانید برای همیشه آن را بشکنید. ما دیوار را بالا بردیم تا شما یاد بگیرید چطور پرواز کنید. تاریخ شاید ما را نبخشد، اما حداقل خواهد نوشت که ما آخرین نسلی بودیم که در دام آرمان شهرهای دروغین افتاد. ایران فردا ایران شماست. ما دیگر حرفی برای گفتن نداریم. ایده های ما همه کهنه شدند. ما باید چمدان‌هایمان را ببندیم و به تاریخ بپیوندیم. بله، زمان استراحت شما رسیده است. برید و در کتاب‌های تاریخ بنشینید. ما کینه‌ای نداریم، اما فراموش هم نمی‌کنیم. ما ویرانه‌ای که تحویل دادید را می‌گیریم و گلستانی می‌سازیم که حتی در خواب هم نمی‌دیدید. خداحافظ پدر. این خانه دیگر ولی و قیم نمی‌خواهد. صاحبان اصلیش برگشتند. خداحافظ فرزندم. مواظب آزادی باش. این نهال ظریف خون زیادی خورده تا جوانه بزند. سفر ما تمام شد، اما پرواز شما تازه آغاز شده است. به امید ایرانی که ما نتوانستیم بسازیم، اما شما خواهید ساخت.